پشت تاس میزدن از همومی های همومی لنگ و قدیفم را بردن، دستی های میکنن لنگ و قدیفم جهنم، پاس دولیچم را بردن، لنگ و قدیفه و کاس دولیچه جهنم. آخر سر میرسید ارث با ما بردن. سلام علیکم. سلام علیکم. خوبی شما؟ آقا امروز اومدیم با دوستان که بریم یه سری هموما رو ببینیم و برای شما یه فیلمی تهیه بکنیم و که کیف بکنیم. طبق معمول عرض می‌کنم که حتما ما رو داشته باشید برای که سابسکرایب بکنید و زنگوله رو بزنید که اگه فیلمی می‌ذاریم سریع براتون بیاد بالا و اعلام بکنه برای شما. و اگه نظری هم داریم، پیشنهادی هم داریم، برای من بنویسید و بنویسید که دوست دارین که از کجاها، از چه چیزایی فیلم بگیرم براتون و بهتر از همه اینه که برای دوستاتون هم بفرستید. برسیم بریم ببینیم. در حال خوشگله، این همون بازسازی کردن، خیلی خوشگله، این با سلیقه. آره آقا بذار من یکشو بگم. دختر رو اینجوری بغل میکردن برای اینکه ببینن آیا دهنش بو میده یا نمیده. بوسش میکردن. عرض کنم خدمتتون ها به شکل‌های دیگه بقیه‌اش نمیشه. دلاله یعنی چی؟ نه. دلاله دلیل میاد. دلیل یعنی راه. نشینده میگن دلیل راه؟ دلیل راه یعنی این دلیل راه. عرض کنم خود دلاله میرفت میگفتم دختر خوب سراغ داری فلان، مثلا فلانی دختر خوبیه. خب میگفتم پس بریم اینها. زاغسش چوب میزنن که کی برن همون، یا همومی اطلاع میداد که این اومده و اینا میرفتن دختر رو میدن که نه دختر عیبی نداره، چشمش سالمه، سرش کچل نیست. اصلا اون موقع کچلی خیلی چیز بود، رایج بود. آره اصطلاحاً بهش میگفتن کچل. عرض کنم خدمتتون که توی این بولبورینگ وقتی که این چیزای ساییده میشه عرض کنم خدمتتون بهش میگن چیکار کرد، چی شده؟ میگن که چیزاشو اون موراش میگن کچل کرده. بله نه اساسا کچله. عرض کنم خدمتتون که اینم بگم خدمتتون که اساسا به چرکی که از بدن میامد، اگر اون داستان چیز خونده باشید، داستان ناصر خسرو رو خونده باشید که میگه با لباس نامناسب رفتیم و تحویلمون نگرفتن روز بعد و اینها، یه اصطلاحی داره. اون چرکی که از بدن کیسه کش اینها میگه شوخ از بدن بزداییم. این شوخ همون شوخیه. شوخی یعنی چرک، یعنی چیز زیادی. این که میگه شوخی نکن یعنی چیز زیادی. به هر رو خدمت شما عرض کنم که خب دختر اونجا میدیدن و اگه ایرادی نداشت، کچل نبود یا کمو نبود یا مثلا چلاق نبود یا کور نبود یا چیزای، متاسفانه تو فرهنگ ما که از بدیهای فرهنگ ما اینه که بیماری رو ما نوعی در گذشته بیماری های پوستی خیلی زیاد بود. ما بیماری های پوستی داشتیم که اکتسابی بود، بیماری های پوستی داشتیم که ژنتیک بود. یعنی شما برس و پیس بیماریه که پیگمان های پوست سفید میشه و طرف کاری نمیتونه بکنه. دیدید اینها. اما بیماری هایی داشتیم که مثل از حشراتی مثل رشک و شپش و اینها می آمد و این باعث عرض کنم خدمتتون که کمویی افراد میشد. یه بیماری تو این وسط وجود داشت که پوست میگرفت، سرم میگرفت و وحشتناک بود. قسمت پوست مثلا چیز افتاده بود، عرض کنم خدمت شما که افتاده بود و این اسم بیماری چی بود؟ آفرین. گفت گر گرفتم من. خب این اتفاق می افتاد برای این که بتونن اینو برطرفش بکنن، این بیماری رو که به سر افتاده بود، باید چیکار میکردن؟ باید اینو زفت مینداختن. زفت عبارت بود از یک کلاه عرقچینی که در داخل این آلوچه، این آلوچه رو عرض کنم خدمتتون که داخل این میمالیدن و میذاشتن به سر این مادر مرده بدبختی که بیماری گری گرفت و سری زخم شده بود. شنیدید که به قول حاج آقا حالا فرمودن که تا حالا شنیدید که به یکی بگن آقا دست از سر بیموی من وردار، ولی عمدتاً میگفتن دست از سر کچل من وردار. چرا میگفتن؟ بابا ولم کن دیگه، دست از سر کچل من وردار دیگه. شنیدید دیگه ها؟ چرا میگفتن؟ این بیماری، این زفت رو تنها راه این بود که بیارن داخل حمام، ببرن داخل خزینه و یا چیز، دائم آب بریزن
و این عرض کنم خدمت شما که این زفت رو کم کم چیکار کنن؟ بردارن. اما بدبختی این بود که این زخم بود. حالا اون گذاشتن اون که خود اون آلوچه ترش بود، این چه مصیبتی رو واسه این سر می آورد. وقتی می‌خواستن این پوست رو بکنن با خون همراه میشد. خب این بچه جیغ میزد، فریاد میزد اینها و التماس میکرد که کمکش بکنن. هر کس من اظهار نظری میکرد و گاهی اتفاق میافتاد که مثلا کار چیز بشه، اینها میگفتن که بابا دست از سر کچل من بردار برو دیگه تو مثلا دیگه اظهار نظر نکن، بذار این زفت سرشو بردار. وای به حال اون آدم بدبختی که خوب نمیشد، مجبور میشدن که زفت بذارن سرش. حالا خود این کچلی رو تنه بهش میزدن که حالا اون قصه‌ای داره، داستانی داره که فلانی مثلا فلانی زفت سرش تازه شده، تو کوچه و خیابون بچه‌ها دست می‌زدن که این زفت سرش تازه شده و این خودش یک بساطی بود. به هر رو تموم میشد. افراد میرفتن بیرون و تقریبا میتونم بگم که تا 3-4 روز اول شاد بودن. چرا؟ چون تمام منافذ پوست باز شده بود، کاملا طبیعی بود اینها، تا برسه یک جمعه دیگری و اینها. حالا اونایی که یه مقداری مثلا متشرع بودن، حالا یا دلایل دیگه‌ای داشتن، اصولا صبح زود میومدن همون. جعفر شهری میگه که خدا رحمت کنه استاد من، میگه من مسئول بودم که این چراغایی که دوره سدزیا بود، این فانوسایی که بودی، فانوسا رو من برای اینکه نفت کمتر مصرف کنه اینا رو من عوض کنم. میگه شنیده بودم که صبح دیوا زود میرن همون. میگه موقعی که روی این چیز بودم، روی این نردمون بودم اون بالا، این تو کتاب گزنش میگه اون بالا بودم، ناگهان دیدم یه آدم سفیدی در رد میشه و از اون بالا هول شدم افتادم و حالا قصه ای داره در این مورد. افراد بله بریم آره بریم. اگر نگاه کنید می‌بینید که زاویه دید نداره اصلا. افراد تو اینجا عرض کنم خدمتتون که اگه دقت کنید این چیزای آب هم وجود داره در بغل اون. بله اصلا میگه میشده همون. اصلا ببینید پولدارا همون سرخونه داشتن دیگه. خونه چیز، خونه عبدالوهاب خان بدر آصف الدوله که همین پایینه یک حمومی داره. واه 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 بسیار بسیار زیبا. دیگه افراد میومدن و پول حمومو میدادن و دیگه پلار میگرفتن و میرفتن بالا. خب این قسمت میبینید که چقدر زیبا بوده. این زاویه دید اصلا نباید میداشت، شیشه هایی که میذاشتن نباید داخل دیده میشد. بریم بالا تونه بهتون نشون بدم. والا اینجا رو ولش کردن، دزد اومد حتی سیماش هم کند. حالا نمیدونم اینا چقدر خوب مرمت کرده بودنش، من نمیدونم چرا یه در چیزی. ببینید این دقیقاً میخورد به زیر تون حموم. اینجا یه راهی داشت که به اون چیز بود، تمام اینجا رو پر میکردن از این تاپاله ها. اگر برید پایین میتونید ببینید. عرض کنم خدمتتون تون حموم اون زیر تون تاب از اینجا دائما میبرد پایین و دائما این کودها رو میریخت پایین اینجا برای اینکه این تون گرم بمونه. گفتم خدمتتون فاصله بین سرتون تا خود تون خیلی زیاد بود. چرا؟ به خاطر اینکه این مسیر گرم بشه، فضای حموم رو گرم نگه داره. این گنبد شکلایی که شما حالا میبینید یه گنبد در گنبد توی معماری اصیل ایرانی باعث میشد که در برخورد گرما با سقف از کنم خدمتتون صفر بشه و دوباره برگرده. گرما دوباره برمیگشت، اصولا گرما سبکه میاد بالا، صفر میشد و دوباره برمیگشت به همون جایی که افراد به عبارتی میخواستن از گرمای حموم استفاده کنن. اساساً گنبد نماد معماری ماست دیگه، نماد معماری ماست. اونجا هم عرض کنم خدمتتون اگه دقت بفرمایید میبینید، برخواهش میکنم اونجا اگه دقت بفرمایید مال موقعی بود که دیگه دریچه‌هاشو باز میکردن برای اینکه بخار حموم بره بیرون. البته چون دیواره حمام از ساروش ساخته بودن، بعد از یه مدت بر اثر برخورد حرارت عین کاشی میشد. وقتی دست میزدید بهش خیلی نرم و لطیف میشد. بعد از مثلا چند سال اینها
و این خودش باعث میشد که حرارت از چیز بیرون نره. این که از زمین زیر زمین ساخته میشد به خاطر این بود که حرارت زمین رو با خودش داشته باشه. حموم اصلا در سطح زمین ساخته نمیشد. اگر دقت کنید میبینید که تقریبا با سطح کوچه اینجا تفاوت زیادی نداره. اما اینکه یه موقعی مثلا کسی شیطنت کنه از این جور جاها نگاه کنه، حمومی بسیار نسبت به این مسئله حساس بود. بسیار بسیار حساس بود و اگر چنین اتفاق میافتاد دیگه حموم از سکه میافتاد. یکی از چیزایی که در تهران گذشته رواج داشت این بود که اگر افراد با هم اختلافی داشتن سعی میکردن حالا در داخل حموم آشتی بدن. نمیدونم میدونید که اگر یه مجرد به یه زندار یا یه زندار به یه زندار دیگه پس گردنی بزنی یعنی چی؟ خیلی از بی‌غیرت اونورتر، خیلی اونورتر اینها. اگر این کار تو همون صورت میگرفت دیگه خیلی فاجعه بود. یعنی کار به دعوا و به این مسائل به عبارتی کشیده میشد و حمومی باید خیلی حواسش می بود که کسی وارد اینجا نشه و چنین اتفاقی نیفته. چون کافی بود فقط یه بار این اتفاق بیفته و اون حموم دیگه از اون اعتبار به عبارتی خارج میشد. تقریبا میتونم بگم که حموم حداقل یک تاریخ 3000 ساله در ایران داره، حمومای شناخته شده. و این نکته جالبی که هست اینه که شما تا قرن 17 در اروپا حمامی نمیبینید و یکی دلایلی که کشورهای مثل فرانسه در ساختن عطر و اتکلون بسیار بسیار کشورهای قوی هستن همینه، چون اعیان اشراف اینها همون رفتن رو برای خودشون ننگ و عار میدونستن، اما زدن عطر و اتکلون چون بو میگرفت دیگه بدن بو میگرفت اینها. چه قبل از تشرف به دین مبین اسلام و چه بعد از اون حمام داره اهمیت بسیار بسیار زیادی بوده و تو ادبیات ما بسیار بسیار حضور داره. شما مثلا داستان‌هاشو توی عرض کنم خدمتتون که سعدی این اسمشو بگید، یه بازار توی چیز داره، مشهد داره، میگه گلی خوشبوی در حمام روزی رسید در دست محبوبی به دستم. 800 سال پیشه ها. گلی خوشبوی در حمام روزی رسید در دست محبوبی به دستم، بدو گفتم که مشکی یا عبیری که از بوی دلاویز تو مستم. بگفتا من گلی ناچیز بودم ولی که مدتی با گل نشستم. خدا رو شکر الحمدلله. وگرنه من همون خاکم که هستم. منظورش چیه؟ اون گلایی که در حمام به عنوان وسیله اسم اون گله چی بود؟ آفرین. بازارش کجاست؟ بازار سرشور مشهد. بله. این گل سرشور باعث میشد که موها خیلی دیگه استخوندار میشد. از کنم خدمتتون وقتی شونه میکشیدن، از کنم خدمتتون که ما میدونیم که شونه رو اونایی که پولدار بودن از جنس آج درست میکردن، اونایی که نه از جنس چوب بود یا از جنس شونه رو از جنس چی درست میکردن؟ اونایی که خیلی پولدار بودن آج بود، هیچی. اونایی که بی پول بودن چوب بود. اما یه نوش ورایج بودن که تو آب بین نره، از جنس دعوا میشه ها، از جنس استخون پای شتالنگ شتر رو میگرفتن و هاش چیز درست میکردن که این از بین نره و نسلا در نسل خونه ها باقی مونده. اگه روز خونه حاجی رفته باشه اونجا به شما اون 7 قلم آرایش رو چیز میکنم هست توی اون وسایل حاجی. از کنم خدمتتون که دو تا شونه است از جنس استخونه. خدمتتون عرض کنم که یکیش دو طرف داره، دونه‌های ریستر، دونه‌های درشتر، یکی درشتر، که موها رو بتونن اصطلاحاً بیارن پایین. اون موها خانم‌ها هر چقدر موهاشون مثلا بلندتر بود چیز یارویی داشتن. داستان توبه نصوح از این قرار است که مردی که مخنث بوده، حالا ظاهراً گفته می شود، به اینکه این مرد در داخل حمام زمانان کیسه می کشیده یا قدام بوده اینها و روزی زن پادشاه به حمام میاد و انگشتریش گم میشه و قرار میشه که همه رو بگردن که ببینن این چیز کجاست. اینها این میگه که حالا اگر بیان اینها دعایی میکنه در این مورد که خدایا من رسوا نشم، و قبل از رسیدن به اون چیز پیدا میشه، اون انگشتری پیدا میشه و او توبه میکنه، اون توبه نصوحی که شما فرمودید. عرض کردم خدمتتون اگه به ادبیات ایران نگاه کنید میبینید که
ادبیات چندین هزار ساله ما نسبت به حمام داریم. ناصر خسرو قبادیانی تقریبا 1000 سال پیشه که میگه رفتم حموم و اون اتفاق افتاد اینها و روز بعد رفتیم حموم ما رو تحویلمون گرفتن و مسائل. نوع میخوام بگم که یعنی حمام یکی از کارهای بسیار بسیار بدی که طی چند سال اخیر صورت گرفت از بین بردن مراکزیه که ماها همدیگه رو میدیدیم. تو حموم همدیگه رو میدیدیم، تو زورخونه همدیگه رو میدیدیم، تو قهوه‌خونه همدیگه رو میدیدیم، همسایه بودیم. اما الان متأسفانه دیگه اینها از بین رفت. بهترین مکان برای مردان یا حموم بود یا زورخونه. چرا؟ بخاطر این وقتی لخت میشدن، انسان وقتی لخت میشه خیلی به شخصیت خودش نزدیک میشه، خصوصا اگه در جمع حاضر باشه. فقط یه لنگ به عبارتی به کمر میبستن و خدمتتون عرض کنم اینها. حسن ختام بگم و بخندیم و بریم. چی تو متروه؟ محل تجمع. اصلا نمیبینیم اونجا. نه اونم مسئله داریم اینها. یک بنده خدایی میگفت که من بچه بودم عموم خیلی منو دوست داشت، خیلی منو دوست داشت. ایشون مدیر کل اداره مالیات بوشهر بود. اون هوای گرم منو بدبخت و برد حمام و بعد میگفت این جمعه‌دار دوید تعظیم کرد و اینها و گفت که به این بچه یه بستنی بده. گفت من خیلی خوشحال شدم تو این هوای گرم یه بستنی به من میدن، من بستنی میخورم. هرچی وایسادم دیدم لباس منو در آوردن و یه لنگ به کمر من بستن و منو بردن توی حموم حسابی منو کلوندن و بعدم شستن منو دوباره آوردن بیرون و منو خشکم کردن و خبری از بستنی نشد. بعد اومدیم بیرون. بعد من بعدا متوجه شدم که اینا به لنگ میگن بستنی. ممنون استاد. خواهش می‌کنم. زنده باشید. خیلی از هنرپیشه ها مال آقای اسفندیار منفردزاده مال همین کوچه است. اصلا علی حاتمی فیلم هزار دستانی که میسازه چون خودش بچه خیابون شاپوره و به قبرستون چهار. به من بگید که چه ارتباطی بین شعبون استخونی و ابوالفتح صحاف وجود داره؟ چرا؟ چجوری میشه اینا با هم آشنا میشن؟ چیز چه کاره بود؟ شعبون استخونی چه کاره بود؟ شعبون استخونی استخوان‌های پای انواع اقسام استخون رو میبرد چیکار میکرد؟ میپخت. شعبون استخونی استخون‌ها رو چیکار میکرد؟ میپخت. از اونها یه ماده ژلاتینی درست میکرد به نام سیلیشون. سیلیشون برای صحافی خوبه. ابوالفضل صحاف بود. دقت نکردید؟ ندیدید اونجا هی استخونا رو میریزه داخل اون؟ چون اون ماده اگه شما کتابای قدیمی داشته باشید، من اگه یه روز اومدید خونه من بهتون نشون میدم. من دارم که کتابای چاپ قدیمی دارم که همین الان هم اگر که اصل خیس کنید بزنید بهش بوی لش مرده میده. یعنی شما صحافی‌های قدیم که وارد میشدید مغز میترکید از بوی این سیلیشون. چرا؟ به خاطر اینکه این همه افشار رو اینان میگرفتن اینها. به همین دلیل این رابطه. علی حاتمی به خاطر اینکه بچه اونجا بود. آقای کیمیایی چون بچه چیز بود، چون بچه اینجا بود، اون تصورات ذهنی خودش رو اومد با اون داستان. البته قصه‌ش حالا خیلی زیاده اگه بخوام برای شما بگم. چرا؟ قیصر سال 49 ساخته میشه. حالا خانم پوری بنایی، آقای ملک موتی، آقای بروز وثوقی و جلال پیشواییان عرض کنم خدمتتون. تقریبا از اونها فقط بروز وثوقی زنده است، بقیه‌شون دیگه چیز شده میکنه. اون فرمانی که حالا چیز میشه، داستان اینا رو دوره پهلوی اجازه دادن در یک بره از زمان که افکار چپ این کارو بکنه تو ایران. یعنی شما میبینید مثلا فیلم صادق کرده، فیلم بلوچ، فیلمایی از این دست که انتقامگیری شخصیه، تماما از سلام قربونتون برم حالا شما ستاره خوبی، تماما از سوی عناصر چپ ساخته میشه. حتی فیلم سفر سنگ. سفر سنگ نوشته کیه؟ آقای کیمیایی کارگردانیش کرده. نوشته کیه؟ بر اساس نمایشنامه سنگ و سرنای آقای بهزاد فراهانیه. فیلم برداریش هم در روستای ناریان طالقان اتفاق میفته. بسیار هم فیلم زیبا و قشنگه. تنها فیلمی هم هست که آقای دولت آبادی خودش بازی کرده اینها. به هر رو عرض کنم خدمتتون که در اون بره اجازه میدن. فیلم قیصر خب یک انتقام، یعنی
یک فردیه که اعتقاد نداره به اینکه قانونی وجود داره برای اینکه بتونه اون تمشیت بده و خودش به فکر میافته که از برادران منصور آبمنگل تو خیابون رو اونجا که منگل این بیاد و انتقام بگیره که آخرین این اولین فیلمی است که در ایران قهرمان داستان میمیره. یعنی قهرمان، چون اصلا یکی از جذابیت‌های فیلم قیصر سر همین مسئله است. اون زیبایی بی‌آلایش خانم، البته واقعا هنرپیشه‌های دوره شاه انصافا خود خیلی طبیعی بودن. 2 روز پیش من یه چیز عجیبی دیدم، حالا ضبط نمیگم، اسم نمیبرم، بعداً بهتون میگم. از یکی از این مسئولین با خانومش دیدم شاخ در آوردم. اصلا وحشتناکه. اصلا یعنی مگه میشه همچین چیزی؟ مسئول یه کشور یه خانومی باشه 30 سال باشه تفاوت سنی داشته باشه، بعد این خانم 70 جای صورتش هم عمل کرده باشه، دیگه خیلی فاجعه است واقعا. انصافا خانم ها در اون زمان خودشون بودن، ولی خانم پوری بنایی انصافا خیلی خودش بود. اون زیبایی طبیعی که خانم پوری بنایی داشت تو اون فیلم یک معصومیتی داره دیگه. حالا خواهر قیصر و خواهر فرمان مورد تجاوز قرار میگیره و فرمان میره که اون از کنم خدمتتون که انتقام بگیره و برادران آبمنگل میکشنش و بعد قیصر میاد تهران و متوجه میشه که از کنم خدمتتون اینها دیگه از معروف ترین ترانه‌هایی که تو این زمینه هست اون همونست که خانم سوسن خونده. خدا رحمت کنه خانم سوسن رو. به اینکه اون کلاه مخملی رو باشین ناش این مال این فیلمه که هنوز اون خانم شهرزاد زنده است. من اصلا باش مصاحبه کردم که اون چیزی که هست. به هر صورت خدمت دوستان عرض کنم که بله اون لوکیشن فیلمه، اگه دقت کرده باشید میاد. حالا من یه کاری کردم سال 89 وقتی می‌خواستم اینجا فیلم برداری کنم اومدم همین شیطنت انجام دادم. اگه دقت کرده باشید دوربین بیخ گوش بهروز وثوقی وارد چیز میشه، همون میشه. من همین کارو کردم. من 2-3 مرتبه تو کارهایی که تلویزیون می‌کردم همین داد خیلی‌ها رو در آورد تو صدا سیما که حدادی شیطنت میکنه. مثلا توی خونه دایجان ناپلئون من دقیقاً دستمو گذاشتم همون جایی که خیلی عذر میخوام بگم اینو، چیز میگه که دایجان ناپلئون دیدین یا ندیدین؟ هر کی دایجان ناپلئون ندیده خیلی مثلا یه تیکه‌ای داره دستشو میذاره اونجا داد میزنه قاسم کر خر اون آفتابا رو آب کن بذار در موال. من دستمو گذاشتم همونجا و عرض کنم خدمتتون. البته این توی داستان اصلی نیست، اینو بعدها آقای عرض کنم خدمتتون تقوایی زیادش میکنه. یه بخشی از قصه این عرض کنم خدمتتون که حمام ها بود و ضرب المثل هاش که براتون میریم اون حمام خواهم گفت یا علی. اینا لنتره دیگه، عرض کنم خدمتتون لنتر، این چراغ عرض کنم خدمتتون این گردسوزه، اینها چرا این هفته این 3 عرض کنم خدمتتون، اینم که حالا به چیزهای مختلف. این استاد من زنده یاد جعفر شهری کامل توی چیز قسمت جلد 3 توی این قسمت کامل حمامو توضیح داده، راجع همه چی صحبت کرده، راجع هر چی که فکر کنید از همین مطلق گفتن نمیدونم عرض کنم خدمتتون ها و همین چیزی که حالا من توضیح دادم. یه بخش از اون چیزی که من منتقل کردم به شما دوستان، خب خود من دهه‌ای به دنیا اومدم که هنوز ما یه بخشش چیز بود، ضمن اینکه تو روستای ما رامسر تا سالهای سال چیز بود، لابلو کشی که نبود، اینا خزینه بود اصلا، من دیده بودم اینها. یه بخشش هم حالا مطالعاتی که به عبارتی داشتم. خدا رحمت کنه مرتضی احمدی رو. شما چرا نه عزیز؟ خدا رحمت کنه مرتضی احمدی رو. مرتضی این حمومی رو خیلی خوب میخوند، اگه حالا بزنید میاد اینها همش هم کامل میگه مرتضی. اینا میگم اگر که فیلم چیزو دیدین مرشداره رو، آره اون یه بخشیش که حذف کردن منتها به صورت پوشیده خانم آفرین اویسی بازی میکنه اینو که شهبانو فرج گفت که اینو در بیارید از داخل فیلم. این توهین به زن ایرانی اصلا مقررنامه پخشش بعداً پخش شد که انصافاً جزو شاهکارهای سینمای ایران است. اینجا اولین این مدرسه که مرحوم میرزا کوچکان اینجا درس خونده و اولین شهید راه مشروطه عبدالحمید تو این مدرسه درس میخونده. مدرسه معمار باشی که این مدرسه نام دیگهش صنیعی است. اسم مدرسه صنیعی است. من داخل سرداب این امامزاده رفتم، 4 دست پا باید بری
از کنم خدمتتون که بله 2 تا برادر کنار همن، یحیی و محمد. حالا گفته می شود که علایالدین تکش وقتی اینا رو میکشه آب اینا رو میاره توی این منطقه و عرض کنم خدمتتون که این قصه این چیزه امامزاده یحیی است. این هم کوچه عرض کنم خدمتتون که مهذب الدوله کاظمی، جد خاندان کاظمی عرض کنم خدمتتون که میگفتن میراخور حالا ناصرالدین شاه بوده. خونه خیلی قشنگیه منتها بد حالا، اما خب حالا خدا پدرشون رو بیامرزه باز نذاشتن از بین بره. منتها عجیبه چندین بار اینجا دزد زده اینجا رو، من نمیدونم چجوری میشه دزد میزنه، من نمیدونم اینها. مجددا در حال مرمت و بستنش بازم. خب این خونه میبینید، این خونه که میبینی این خونه شفاخانه امامزاده یحیی بوده. موقع افرادی که دچار بیماریای مثلا چیز میشدن میوردن اینا رو میخوابوندن اینجا و اینا مثلا اینجا بیت کنن. این اصلا اسم این ساختمون شفاخانه بوده و متصل بوده به امامزاده یحیی. از اون دوران ما داریم مثلا در مورد مثلا حیقوق نبی یا از دانیال نبی یا شوش نبی میبینید که اونا چیزن مخروطی شکلن از آجر. حالا این به این صورت، این تقریبا میتونم بگم تو تهران منحصر به فرده تقریبا. یه نکته جالبی که بچه‌ها توی این محله وجود داره اینه که ما کوچه ماسبندها داریم، کوچه قنادا داریم. اینا نشون میده که صنوف در اون موقع همونجور که مثلا چیز داشتن سعی میکردن یه جا با هم دیگه باشن. مافیای قنادا. آره. نه اصلا اینجوری نبوده، نه اصلا نه. روابط بسیار سالمی در بین اونها وجود داشته. منتهای مراتب چیزی که بوده اینه که سعی میکردن نزدیک به همدیگه باشن که اون روابط اقتصادی، چون ببین یا کن وقتی شما در راست بازارها که شکل میگرفته روابط خانوادگی هم شکل میگرفته. اینها اکثرا با همدیگه مثلا پسر میدادن دختر میگرفتن، دختر میدادن پسر میگرفتن، روابط فامیلی شکل میگرفته. به همین دلیل هوای همدیگه رو چی داشتن. مسجد دوزا و مطربا. آره. اسم الانش ولی الان اسم الانش امام حسنه. اما قبلا چالانچی و تالانچی بوده. چیز از کنم خدمتتون که چالانچی و تالانچی. چالان یعنی مطرب. هم هست که میخانه. بله. ما 2 تا مسجد تو تهران داریم که میخانه بوده. یکی مسجد شیخ عبدالحسین و یکی هم مسجد سراج النور. این الان میشه آره دیگه همینه بریم. آره آقا آره. این باشه نایب سلطنت است دیگه. نه خیر قدیمی ترین عرض کنم خدمتتون که قدیمی ترین سماورها سماور نیکولا و نوربرین بوده که اگه خواستی توضیح خواهم داد. جناب آقای بادامی، من برم جلوی آقای بادامی رو صدا کنم. بسته است اینم آقای بادامی یا نیومده؟ سلام قدر تو بگردم ما جلو داره همون قرمونت برم. خیلی موقع سرما خیلی الان امروز 19 دی اصلا هیچ خبری نیست. یعنی الان دقیقاً از زمستون
در از 49 روز میگذره، به خاطر اینکه آذر و دی و بهمن بود دیگه، اصلا اسفند جزء زمستون به حساب نمیاد. کجا بودیم آقای بادامی؟ بله. عهد ما رو نشکنید. خب اینجا همونی هست و سلامت باشید. منت رو داشتم. سالا پیش ما قرار بود یه شب در خدمت آقای بادامی رو سلامت باشید. از خدمتتون که دوستان دیگه باشیم. همون شب اصلا آدم‌های عجیب و غریبی که شما چرا می‌خواید راجع به همون صحبت کنید؟ خانم ناور بنده خدا زنگ زد و کلی عذرخواهی و اینها. دیگه ما شرمنده آقای بادامی و آقای برای دوستان شدیم. خب دوستان ببینید اینجا قربونت برم عزیزم. بشینیم یه دقیقه که آره این آستسن رزازه از که شجاعت خدمتتون عرض کنم که ولی هم سیدعلی اخشناس رو عرض کنم خدمت. خب خیلی ممنون از محبتتون، بسیار لطف کردید، سپاسگزار لطفتون هستم. می‌بینید معماری که ما توی حمام نواب دیدیم همون با طاق‌های قوسی و این همون یکی دو تا روایت در مورد ساختش داره. یک منسوب به خواهر شاه طهماسپ که به سال شمسی تقریباً بعد بشه 950 شمسی، به سال قمری حالا 965 حالا 945 مثلا این حدودها. عرض کنم خدمتتون که یه روایتی دیگر هست که مال پریخان خانوم دختر دوم شاه طهماسپ صفوی اینجا هم تکیه داشته، هم حسینیه داشته، هم همون بوده. اساساً بله مسجد بوده و بعدها اینجا که حالا مورد تخریب قرار میگیره در دوره فتحعلی شاه صاحب دیوان اینجا رو مورد تجدید بنا قرار میده. یه نکته‌ای که اگه توجه کنید چرا مجموعه مسجد و حسینیه و حمام و آب انبار و روبرو نگاه کردید، سقاخونه هم حتی وجود داره. اصلا تفکر ما ایرانی ها مبتنی بر خیر رساندن به دیگری بوده و این نوع کارهای خیر و خیرات و مبراتی افراد میدونستن برای خودشون، برای اینکه بتونن عرض کنم خدمتتون به مردم خدمت کنن. خب نام دیگری این چیز هم که همون قبله. حالا خوشبختانه آقای بادامی اینا این دیگه اون دوران تجدید چیزه دیگه، دوران دیدید که دوباره همون چیزی که در حمام نواب وجود داره در اینجا هم هست. پوینت ما هموندار شده. به قول آقای فرد تمیز امیری به من میگه ما فقط افغانی‌ها به عبارتی چیزمونن، مشتریامونن. خب این خیلی بده دیگه. یعنی یکهو ما محل‌های تلاقی که مردم همدیگه رو میدیدن یکو از جامعه گرفتیم و من خوب یادم میاد که مثلا بچهای محل روزای جمعه که جمع می‌شدیم 20 تا 30 تا 40 تا جوونی که بچه محل بودیم با هم دیگه همه تو همون شوخی بکنن، از کنم خدمتتون مزاح بکنن و چقدر این کمک می‌کرد به اینکه ما چقدر صمیمی باشیم. از زمانی که این مناسبات اجتماعی رو ما به هم ریختیم و نتونستیم برای جامعه جدید یک مناسبت اجتماعی جدید تعریف کنیم، این گسستای اجتماعی، این فرهنگ گفتگو، این فرهنگ دیدن چهره به چهره متأسفانه از بین رفت
و این مکان‌ها که از نظر من بعد از مسجد حمام مقدس‌ترین جایی بود که میتونست وجود داشته باشه. چرا؟ به خاطر اینکه افراد میامدن اینجا تمیز میشدن و میرفتن. همون چیزی که چه در قبل از تشرف ما به دین مبین اسلام و چه بعد از اون چه که دستور دینی ما النظافت من الایمان اینجا صورت میگرفته. اینجا افراد میامدن و تمیز میشدن و ترگل برگل و خوشگل به عبارتی از حمام میرفتن بیرون. به هر رو اینها یک بخشایی از هویت تاریخی تهران هست و من امیدوارم آقایون یه توجه به این داشته باشن که کمک بکنن این حموم بتواند برگرده به شکل و شیوه سابق خودش و بشه یک محل گردشگری. چون حالا که دیگه اینا الان نگهداری حموم برای آقای بادامی و امثال آقای بادامی و دوستان اصلا صرفه اقتصادی نداره، چون پول آبی که میاد، پول گازی که میاد، یعنی این چیزی که باید show it, show it, show it, show it, show it, show it. Safa show. Leave room for me home at Safa show it, show it, show it, show it, show it, show. Safa show. Safa show. Show me, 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 Safa show. Safa show, show me. ما توش با یه ظرفی داشت، یک سره‌ای داشت، این ظرف توش چیز می‌ریختیم، الکل میریختیم و اون الکل میریختیم تو اون جایه، بعد کبریت میزدیم اون روشن میشد. بعد که اون داغ میشد این چیزشو میبستیم، اینو میبستیم و این تلمبه است، این چیزشه، اینو میبستیم و شروع میکردیم تون به تلمبه زدن. اما نکته جالب توجه اون توری بود که اون جنس توری ابریشم بود. در اون وقتی که به صورت تازه رفتیم میخریدیم مثل پارچه بود، پارچه مانند البته اینها، اما به مجرد اینکه حرارت به این برخورد میکرد این خودش رو جمع میکرد و از کنم خدمتتون کافی بود که با کوچکترین تماس دست یا فوت کردن این بریزه و دیگه اون موقع نور دادنش دچار مشکل میشد اینها. بعد برای این که از کنم خدمتتون این روشناییش بیشتر بشه هر از چند دقیقه واسه اینو چیز می‌زدن، تلمبه می‌زدن برای اینکه این پاچش اون نفتی که ساختون بود بعضی هم خب این نفت برای مثلا یه چیزایی بود، یه سوزنی بود، از کنم خدمتتون یه حلبی رو در نظر بگید، در اینقدر سر این حلبی رو دور چیز کرد و یه سوزن خیلی نازکی از دو طرف گذاشته بودن. ما اینو می‌کردیم تو اون پستونک چیز می‌زدیم سر اون پستونک و این باز که میشد اون نفت به صورت گرد در میومد میکرد و اون باعث اون روشنایی چراغ زنبوری میشد که اینو بیشتر از کنم خدمتتون کسبه طواف تهران اینا رو میذاشتن روی بار و اون اصطلاح سرچراغی که میگفتن مال موقعی بود که این چراغ روشن میشد که حالا اولین کسی که میومد مثلا دشت میداد اینا بهش میگفتن سرچراغی، بیشتر به این چراغ زنبوری به عبارتی برمیگشتش. میبینید که این افرادی هستن که همون کسایی که گفتم بهتون پشگل جمع کنن، سوخت جمع کنن، ببینید اصلا قیافه‌شون و چهرهشون رو ببینید. ایشون میگفتن الاف، پس به یک جوانی تو الافی این شغله خانم آقایون، الافی شغل الافی از همونجور که آقای بادامی فرمودن یه بخش چند تا کار در بر میگرفت. مثلا به هیزم فروش هم میگفتن الاف. چرا؟ به دلیل اینکه این بخشی از علوفه فروشی بود. توجه می‌کنی؟ بخشی از چیزهایی بود که در همین بازار حضرتی پایین شما وقتی بازار حضرتی رو دور که می‌زدید می‌اومدید برخورد می‌کردید به گذر باشی، گذر قاطرچیا، این ور بازار علافا، اون ور بازار نعلبندها. این مجموعه بود که متأسفانه همه اینا از بین رفته. الاف با عین، بله الاف شده. این که میگن چرا گیر الاف افتادیم، میگن الاف شدیم، نه این غلطه. باید بگن که با گیر الاف افتادیم. یعنی چی؟ الافا اکثرا آدمای بسیار ناجوری بودن. مثلا اون شهرستانی بدبخت یا اون کسی که اطراف تهران زندگی میکرد
روی خرش 2 تا توبره مثلا حالا اسفرسی کاهی چیزی میذاشت و می آورد این بازار علافا. این بازار علافا یک ترازوی شاهینی از اون سقف آویزون بود، 2 تا کفه داشت. این خود این نامرد میرفت توی کفه وای میستاد و بعد اون علوفه رو میذاشتن داخل اون کفه و این شروع میکرد این ور سنگ گذاشتن. شنیدین یکی به یکی میگه مخش پاره سنگ برمیداره؟ به خاطر اینکه تا قبل از آمدن واقعا یکی از خدمات رضاشاه نظم و نسق بخشی به امر وزن بود، متراژ و کیل اصطلاحا بهش میگفتن. رضاشاه وقتی میاد همه اینا رو جمع میکنه، وزن میاره، گرم میاره. اما تا قبل از اون مثلا ری تهران بوده، ری چیز بوده، مسقال بوده، نخود بوده، اینها. این از کنم خدمتتون یه سنگی رو برمی‌داشتن مثلا توی کفه ترازو که میذاشتن، از کنم خدمتتون مثلا می‌خواستن ببینن این جنس چیز بشه، بعد ما تیکای سنگ کوچولو داشتن می‌ناختن روی اون و اصطلاحا بهش میگفتن این مثلا پاره سنگ میخواد. اینها آدمی که مقدار عقلش کم بود میگفتن این مخش پاره سنگ برمی‌داره. این چیز رو چی داشتم میگفتم فراموشم شد. آن دفعه میرفت اون سنگ وای میستاد و اون مثلا میگفت مهش حسن بیا ببین، میگفت ببین مهش حسن ببین یا کن این قبول داری؟ آره. بعد سنگ میذاشتن اینور، میگفت مثلا این 10 منه، این مادر مردان قبول میکرد دیگه، حالا شاید 20 من بوده اینا. بعد میومد پایین و میگفتش که ببین مهش حسن این مثلا اسپرسو تو که آوردی، مثلا این تنابی که دورش، این توری که دورش بود مثلا 3 منه، قبول داری؟ میگفت آره. کم میکردم. هی شروع میکرد همینجوری بهانه آوردن، نمیدونم زیر قپونین، چوب قپون، توزین، فلان، از این حرفا و اینا. بعدم میگفت که مشسن حالا یه چیزی هم بده دیگه حالا اینها. بعد این مشسن مادر مرده موقعی که داشت میرفت با خودش فکر میکرد که من که میومدم هم خر داشتم، هم کاو اسپرسو یونجه داشتم، بدهی هم نداشتم. بدهی از کجا اومد؟ به همین دلیل طرف که میرفت یه جایی سرگردون میشد میگفت رفتم گیر علاف افتادم. الان ما دیگه بهش میگیم چی؟ ما علاف شدیم به عبارت اینها. همونجوری که دقت میکنید باز ببینید زاویه دید شما تو حموم ندارید. ببینید زاویه دید ندارید، یعنی اون چیزی که فرق نمیکرد چه مرد چه زن، لخت نباید دیده میشد. حالا تو این سربینه همون حالا بعدها چیز میکردن، ولی اساساً برهنه بودن در جامعه یک چیز بود، یک چجوری بهتون بگم، یه قباحتی به هر رو داشت و نمیپذیرفتن افراد و براشون پذیرفته نبود. اما خود معماری همونجوری که عرض کردم خدمتتون تو دفعه قبل هم شاید شنیده باشین، مثلا در ایران یک اصلی داریم در معماری به نام همار. نشده بریم خونه عبدالوهاب خانه بدر آصف الدوله، دقیقاً اون اصل همار تو اون خونه هست. یعنی اون آقای خر وقتی که به جلو در خونه میرسید صاحبش پیاده میشد یا از اسب پیاده میشد، این اسب و خر میدونستن جاشون کجاست. اسب و خر هم خب هم صدا داشت هم بو داشت و اینها، ولی طوری درست میکردن که اهالی خونه رو متعزی نکنه و به همین دلیل بهش گفتن اصل همار. معماری در ایران به شما یاد میداد گناه نکنید. شما مساجد وقتی میخواید وارد بشید از ضلع جنوب شرقی بعد وارد بشید، از ضلع شمال غربی خارج بشید. و حتما مساجد قدیمی ما اگر دقت کرده باشید حیاط بالاتر از شبستان قرار داشت که متاسفانه دیگران تو معماری ایران همه اینا رو از بین بردن توی مساجد. چرا؟ به دلیل اینکه تو مسجد اگر یه فردی عذر شرعی داشت وارد شبستان نشه. آقا من بابام مرده، من همسایه‌ام فوت کرده، حالا من یک مشکلی دارم، عذر شرعی دارم، نمیتونم وارد شبستان بشم، اما میرفتم تو اون حیاط میشستم و از اون چیزی که گوینده میگفت مستمع میشدم. پس خود معماری باعث میشد که افراد گناه نکنن، خود معماری باعث میشد که افراد در جامعه صحیح رفتار کنن. اما الان دیگه میبینیم متأسفانه اینجوری نیست. فاصله بین اتاق خواب و مطبخ و عرض کنم خدمتتون که آشپزخونه اوپن، اصلا ما 2 تا چیز تو معماریمون داشتیم که اصلا نباید دیده میشد. یکی مبال بود و یکی مطبخ. خب مبال بوی بد میداد، خب اون نباید به مشام مردم میرسید، اما بوی خوب چرا؟ به خاطر اینکه شما نباید در وجود دیگری تمنا ایجاد کنی. اگر شما در وجود دیگری، یعنی اگر طرف رد میشد، الان برنج داشتیم می‌بینید بوی برنج میاد دیگه، او فرد اینجوری بودن مردم تهران که میدونستن اگر فردی پوی غذا بهش خورده
حتما بهش غذا برسونن. چرا؟ به خاطر اینکه خداوند رحمان روز قیامت از تو سوال خواهد کرد که در وجود فرق هم نمی‌کرد اگه در وجود حیوان هم چنین کاری کرده بودی حتما بایستی که چیز کنی شما، بعد اون پاسخ بدی. اینا جزء اعمالی است که به ماها معماری یاد میداد. خب اون مبال و اون مطبخ رو بیرون از خونه میساختن که بوی بد و خوب عبارتی نرسه. این هم همینجوری که میبینید شما الان اینجا وایسید، هیچ دیدی بسم الله شما الان اینجا وایسید هیچ دیدی نسبت به تو ندارید و بیرون به قول شما. و این نشون دهنده این امر هست که معماری به شما اجازه گناه کردن نمیداد، اجازه خطا کردن نمیداد، سیئات رو از شما دور میکرد و این کم کم میشد این ملکه ذهن افراد. یعنی افراد یاد میگرفتن به طور طبیعی که تو جامعه، حالا خیلی عذر میخوام ببخشید، فاصله میز ناهارخوری تا دستشویی چقدره؟ اگر سر صدایی تو دستشویی باشه دیگه اون بچه برای پدر تره خورد میکنه. اصلا همچین چیزی نیست. اینها رو ما در گذشته رعایت میکردیم. همین میشد حرمت هایی که تو جامعه وجود داشت و خب افراد بر اساس همین تربیت میشدن چی میشدن؟ اساسا رزاز میشدن. عرض کنم خدمت شما که رفتیم میخونه رزاز باهاتون رفتیم دیگه، آیه جوانجات خدا حفظش کنه، میشدن مرحوم بلورفروش. این که گفته میشه که بوده تو خونه‌اش یه دزدی میاد یه فرشی رو جمع میکنه و این متوجه میشه به دوزه هیچی نمیگه، راه میافت، میدونه دوزه اولین جایی که برسه سر بازار میخواد بفروشه دیگه اینها. بعد میره دنبالش و طرف میره توی فرش فروشی میخواد بفروشه. خب طبیعی بود فرش فروشی میشه کجا تو آوردی یا ریخت قیافش اینا. مرحوم بلورفروش میگه که ازش خوب بخر، جنسش خوبه، فرشش خوبه. اینها دوزه رو میکنه به فرش فروشه، میگه که این کی بود؟ میگه همون که ازش فرش رو دزدیدی. این چقدر این فرهنگ زیبا بوده، گذشت و مهربانی و فداکاری و اغماض و ندیدن و اینکه حرمت افراد رو نشکستن. حرمت تو جامعه و احترام تو جامعه ما بسیار بسیار ارزشمند بود. متاسفانه الان ما به راحتی حرمت افراد رو میشکنیم، به راحتی کاری میکنیم که افراد بی‌آبرو بشن، عزتشون از بین میبریم. خداوند رحمان به شما میگه حتی اگر، خیلی عذر میخوام ببخشید، 2 نفر رو دیدید لخت هم بودن، از وسط اینها طناب رد کنید. ولا تجسسوا، شما حق ندارید در زندگی مردم تجسس کنید. اینا همه اخلاقی بود که متاسفانه تو این جامعه شتاب زده وحشتناکی که ما داریم اینجوری شد. خب اون حوضی که گفتم همین بود. اول پا رو داخل این میزدن، حرارت بدن عرض کنم خدمت شما که تنظیم میشد، بعد وارد اونجا میشدن و دوباره همین چیزی که برمیگشتیم. طور میشدید؟ آره خیلی خطیره تنبوشه من رو تنبوشه توضیح. این تنبوشه عبارت بود از لوله های سفالی به صورت منفی و مثبت که اینها در داخل هم میرفت، اینها رو ساروش دورش میگرفتن و از داخل اون آب رو هدایت میکردن به داخل چیز. این خوشبختانه چقدر خوب کاری کردن آقای بادامی. سری قبل اومده بودم این نبود چیزش. اولا که امروز من خیلی لذت بردم. شاید صدها گروه اومده اینجا ولی به شیرینی امروز به من مزه نداد. من اهل تملق نیستم به خاطر اینکه چیز یاد گرفتم. ببینید سال 1303 رضا شاه دستور میده که به دلیل بیماری‌های پوستی و جلدی که به وجود اومده بود خزینه ها رو تبدیل به آب انبار کنن و ببندن جلوش.
که میدونید که در اون زمان غسل ارتماسی و ترتیبی غسل ارتماسی تبدیل به غسل ترتیبی شد. خب پس اینجا بودن 100 سال بسته بود. امسال میراث فرهنگی با تقاضایی که ازشون خواهش کردیم که به صورت نمادین فقط اینجا رو خاکش رو تخلیه کردن، مرمت کردن که بدونن که خزینه چه شکلی بوده. ببینید ما 3 تا خزینه داریم، خزینه آب ولر، آب داغ، آب سرد، که ما تو برنامه بعدی میشه خزینه آب سرد اون رو مرمت کنیم. خب افراد وقتی حمام می اومدن برای اینکه دمای بدنشون مطابقت پیدا کنه با دمای حمام و آب داغ، اول قبل از ورود به خزینه استنجا میکردن یا به اصطلاح شستشو میکردن. آب میریختن سرشون با آبیاب و بعد وارد خزینه آب گرم میشدن. درجه حرارت بدنشون که بالا میرفت، از پله‌هایی که در انتهای خزینه داره وارد خزینه آب داغ میشدن و بعد اون شستشوی خاصی که داشتن انجام میدن و بعد بالاخره می اومدن بیرون و آب میریختن سرشون و میرن. دوشی وجود نداشت. دوشا رو یکی از افسران فرانسوی وارد ایران کرد و میبینیم که از زمان بسته شدن خزینه ها دوش ها به حمام ها و خانه ها راه پیدا کرد. این توضیح کمی که قربونتون برم. من راجع به خزینه گفتم یکی از ضرب المثل هایی که راجع به خزینه بود این که خب این پله‌ای داشت و از کنم خدمتتون ارتفاع این خزینه آبش دقیقاً همین تو تقریبا تا چیز بود. حالا واسه به یکی طعنه بزنن میگفتن که خیلی خوش پر و پاچه است، لب خزینه هم نشسته. این مال اون طعنه ها بود. به عبارتی یکم که گفتم خدمتتون وقتی یه فردی وارد خزینه که میشد، اون فردی که رفیقش بود دیگه، اینا دستشو میذاد زیر آب و اینها چیز میکرد یا میپاشید، اینا بعد به طعنه میگفتن که با آب خزینه مهمون دعوت میکنه. بازم تکرار کنم، قسمت انتهایی این چیز رو یک کاسه قرار میدادن، کاسه مانند قرار میدادن. این آبی که در طول افراد شستشو میکردن، این آبی که افراد شستشو میکردن، روی آب چرک حاصل از صابون میگرفت، اما اون چرکی که در بدن لرد و اینا که گرفت این میرفت ته آب. خب این با گرفتن اون چربی روی آب کاری نداشت، با یک وسیله اونو میگرفتن، اما برای این که بتونن اون چرکی که به ته اونجا رفته یه شیبی به اون سمت داشت، چیکار میکردن اینا؟ یه کوزه دهان تنگی رو میگرفتن، دمرو میکردن، در حالتی که هوا داشت اینو به زور وارد اون آب میکردن. خب اگر عمق آب زیاد بود باید خیلی مواظب بودن که این بر نگرده، چون اگه برمیگشت میخورد به سر و صورتشون و ناقصشون میکرد. اما اینا آدمای واردی بودن، خفت اون دهنه رو میگرفتن و اینو نزدیک میکردن به اون چاله و وقتی به چاله که نزدیک میشد اندکی کجش میکردن. تمامی این چرک و کثافت‌ها اینا وارد اون کوزه میشد و بلافاصله همونجوری که کوزه همونجوری پر شده بود اینو دست می‌ذاشتن رو اونجا ببرش میگردوندن و بعد میآوردن و از کنم خدمتتون اینو خالی میکردن. خب حالا از سال عزیزم جان خواهش میکنم. معمولا قدیما حموما جای لاتولوتا هم بوده دیگه، لاتولوتا می اومدن و اذیت و آزار میکردن. کارگر حمامی برای اینکه یه جورایی اینا رو گوشمالی بدم می اومدن بهشون میگفتن که تو این قضیه زیاده خب یه کوزه میتونی بذاری. اسم این کوزه هم زیراب زن بوده و من آهنیشو بیرون بهتون نشون میدم. زیراب زن بوده، یعنی پس این کوزه رو میدادن به این بنده خدا، همونطوری که استاد فرمودن به زور میوردش اون ته، حواسشو پرت میکردن، کوزه در میرفت میخورد تو صورت طرف، دندون و مندون و فک و صورت جابجا میشد و دیگه هوس نمیکرد که تو همون با کارگرای همون شوخی کنه. و یه زیراب زن هم داریم که بیرون طولش انقدر یه منبع انقدری داره. زیراب زن ما به خدمت زیراب زن زیراب زن هم همین تکنیک ساده کوزه رو داره، انتهاش سوراخ داره، چون دیگه کوزه سخت بوده این کار رو انجام، چون بعد فرد قوی هیکل می‌خواست. اون زیراب زن رو میدادن داخل و با برداشتن انگشت آب وارد می‌شده، لرت تای خزینه رو چیکار می‌کردن جمع که بعدها این زیراب زن به داخل حوض‌های خانه ایرانی هم اومد. بله همینطوره. می‌بینید که چه چیز وسیله بلندیه اینها. بله این سوراخی مرش از کنم خدمتتون، اینو اینجوری می‌گرفتن، دستشون رو می‌ذاشتن اینجا، اینو با فشار وارد می‌کردن
البته این دیگه مثلا یه دوران شد که مدرن بود. البته می‌بینید که این دهن تنگه و آب اصلا از این طریق وارد نمی‌شد اینها و این باعث می‌شد که این لرد وارد این می‌شد و از کنم خدمتتون دستشون رو می‌گرفتن برمیگردوندن. این دیگه خیلی مدرن بود. اون کوزه هم از کنم خدمتتون به اون شکل همونجوری که جناب آدمی فرمودن، بله دیگه کسی پررویگیری می‌کرد اینجوری روشو کم می‌کردن. اینجا هم از کنم خدمتتون که ما می‌نشستیم، اون هم کسی که لیف زن بود از کنم خدمتتون که دست اولو با چیز میکشید، اصولا 2 یا 3 دست میکشیدن. دست اولو با کیسه میکشید، کیسه ای که از کنم خدمتتون این چیز بود، اما دست دوم به خصوص دست سوم رو اون از کنم کیسه رو میکرد و میآورد بالا سر ما اینجوری چیز میکرد، اینا از کنم خدمتتون و این راه مینداخت. بعد آب این 2 تا چیز تو همون وجود داشت، تاس و دولچه. از کنم خدمتتون تاس همون کاسه‌ای بود که سر چیز بود، دولچه این همین چیزی بود که اینو میزد داخل اینو، همینجور تون این آب باز بود، اینها تون میریخت رو سر ما و از کنم خدمتتون که آخر کارم عافیت باشی و از کنم خدمتتون که ان شاء الله دامادشون بستگی داشتین که افراد به چه سن و سالی می بودن به عبارت اینا و از اینجا دیگه این دیگه مرحله آخر بود. وقتی اینجا دیگه کارا تموم میشد دیگه میرفتیم از کنم میرفتیم زیر دوش که خوب چیز میکردیم. از کنم خدمت شما که داد میزدن خشکم نه، من چرا خشک نمیگفتن، چرا میگفتن خشک. اینها از کنم خدمتتون که اون طرف اون چیزو مینداخت رو دوشش و میومد اینجا وای میستاد، اینجا وای میستاد. اون حالا اون فردی که چیز بود این سرشو برمیگردوند اگه لخت بود، این بلافاصله دور کمر میپیچید میومد اینجا که وای میستاد. اگر مثلا دیگه خیلی می‌خواستن بهش چیز بذارن، یه حوله مینداختن روی دوششو، یه چنبره‌ای هم هست، یه عمامه درست می‌کردن دور سرش می‌بستن. اون که نبود دیگه حالا با همون حوله به عبارتی می‌رفتن بیرون و خوش می‌کردن و چیز می‌کردن، بعد پول همون حساب می‌کردن. یکی از کارهای خیلی خوبی که بچه‌ها صورت می‌گرفت این که پول حموم رفیق رو حساب کنن. گاهی مثلا طرف می‌خواست بره حساب کنه، گفتن پول حموم حساب شده. یعنی اینا یکی از خوبی‌ها گفتم خدمتتون، از بین بردن قهوه خونه‌ها، از بین بردن زورخونه‌ها و بین بردن حموم‌ها باعث این گسست اجتماعی شد. یعنی افراد توی یه جاهایی یک گذشته‌ای نسبت به هم، مهربانی‌هایی نسبت به هم دیگه می‌کردن که آدم واقعا لذت می‌برد. اینا در تلطیف کردن روابط انسانی بسیار بسیار مؤثر بود. و یه چیزی رو بهتون میگم، اونم این که اصولاً این سوسکایی که شما می‌بینید در تهران وجود داره، اینا تقریباً از اواسط ناصرالدین شاه به ایران و از ایتالیان به ایران. ما تو اون موقع سوسک نداشتیم. این سوسکا متاسفانه در هوای تهران به خصوص حموما از کنم خدمتتون که چیز داره. حالا این که میگن حموم مگه مورچه داره بشینه پاشو خند، نه، این به عبارت این اصلا تازه حموم نمیتونست مورچه به عبارت چیز بود، اما جزء حالا بازی‌ها بود و اون ترانه‌ای که اونجا گفتم دیگه، حمومیای حمومی، و اونو پشت تاس میگرفتن. اون کسی که بلد بود پشت تاس میزد. از کنم خدمتتون من دیدم که پشت تاس میزدن از کنم حمومیای حمومی لنگ و قدیفم را بردن، دستی میکنم لنگ و قدیفم جهنم، کاسه دولیچم را بردن، لنگ و قدیفه و کاسه دولیچه جهنم. هر سال میرسید ارث بابامو بردن. حالا اونجا که مثلا میخواستن بگن ارث بابا، یه جایی نشون میدن میگفتن ارث بابامو بردن، اینجوری اینها. این باعث میشد که افراد دیگه، یعنی محیط حموم یه محیط بسیار شاد و یعنی فقط این نبود که شما می اومدین اونجا تمیز میشدید، محیط شاد و اینها. افراد وقتی میرفتن بیرون کلی انرژی میگرفتن و حالا دیگه خودتون بدونید چه بلایی به سر ما اومد توی این جامعه. از طرف شما عموما، از طرف خودم خصوصا، از برادر عزیزم آقای بهنامی که خیلی محبت کردم. آقا بذار من یکشو بگم، دختر رو اینجوری بغل میکردن برای اینکه ببینن آیا دهنش بو میده یا نمیده، بوسش میکردن. از کنم خدمتتون ها به شکل‌های دیگه بقیه‌اش نمیشه. خب جای بعدی که میخوایم بریم حمام باب همایونه. باید ماشین سوار کنیم از این ماشینا
و بسیار سیروس بریم به طرف باب همایون. بریم. این مسیر رو داریم میریم برسیم به حق نداری برای حیمون بریزی و حیمون رو بگیری. اگر دون ریختی حیمون رو گرفتی گوشت اون حیمون حلال نیست. موقع زمستون ها این کار میگردن فریب بدید کسی رو. زمستون ها تله میذاشتن اینجوری میگردن. آره دیگه یه سبد میذاشتن دیگه. آره برف میامد رو میبینی ها چیزایی بلد نیست. این همون دایره روزهای شنبه مال خانم هست. اگه خواستید بیاد ببینید چه هنگامه ای. نه آقایون الان خانم آقایون اگه خانم ها بود که الان سر کلمه هم شکسته بودن. الان چیز بده آمتی خودش هم بیاد. تتر عدم دیده به بیرون. ضمن این که خب خیلی از چیزها همونجور که تو هموم نواب دیدید اون هشتی که وجود داره، یعنی اون اصلا ببینید اصلا فلسفه وجود هشتی و یا نیم هشتی برای این بود که فلسفه وجودی هشتی در معماری با حیای ایرانی بر این مبنا بود که چشم نامحرم به داخل خونه نیفته. ضمن این که خود هشتی به بخش‌های مختلف خونه مربوط میشد. فیلم مهمان مامان رو دیدین، در خونه سرهنگ ایرج برداشته شده. در روبروتون به اصلا با یک دالانی که انحنا داره به حیات اصلی میخوره، اما درهای دیگه به حیات‌های فرعی که میخورد. توی معماری درونگرای دوران قاجار این مطلب خیلی رعایت میشد. در دوره پهلوی اول یک تحولی در معماری رخ داد و اونم این است که معماری درونگرا به درونگرا برونگرا تبدیل شد. در دوره پهلوی دوم بود که معماری مزخرف امریکایی به ما تحمیل شد و پدیده شومی به نام آپارتمان سازی اومد. آقایون هم که دیگه اومدن ترکون زدن بر هر چی معماری و اینها. تو اون اصل معماری ما این مطلب بسیار مهم بود. حتی بعدها که در دوره پهلوی معماری برونگرا شد، هرگز در رو در کنار در کوچه نمیذاشتن، یه نیم متری یه متری داخل میذاشتن که خانم ها وقتی میخوان بیان بیرون اون فرصت داشته باشن که بتونن اون حجاب یا اون چیزی که به عبارتی دارن اونو رعایت کنن. ضمن اینکه اگر خونه شمالی بود، یعنی به این معنا که ابتدا حیاط بود بعد ساختمون، خب خانم فرصت داشت. ضمن اینکه یادتون باشه ما اساساً در اسلام خانه مشرف به دیگران حرامه، یعنی ساختن یه چنین چیزی برای اینکه مشرف باشه حرامه. حالا دیگه حرام و حلالش دیگه گردن آقایون، گردن همه اونایی که این نوع اینها. توی این معماری با حیا از کنم خدمتتون که اگر چنانچه خانه جنوبی بود شما یک دالانی داشتید که منتهی میشد به بیرون، یعنی اول بیرونی بود، منتها بیرونی به شکلی ساخته میشد که دارای دالان باشه و افراد خانواده بتونن سلام بسیار قربونت برم. چطوری؟ قربونت برم. آمتی امانی دوست بسیار نازنین و عزیز من، مثل همیشه آمتی ما رو خجالت داد و چطوری؟ قربونت برم. تو اون معماری اون فرصت اون خانوم پیدا میکرد که بتونه اگر مثلا چادرشو درست نکرده یا روسه بتونه با اون چیز انجام بده. میبینید این همون نکته جالب، فرق بین حمام نواب و حمام خانوم با حمام باب همایون در اینه که این حمام سرخانه خانواده سلطنتی بوده، یعنی حمام عمومی نبوده در اون زمان، اما با همه اون خصوصیاتی که در اون زمان وجود داشته، سربینه داشته، خزینه داشته، که به همت آمتی این احیا شده و عرض کنم خدمتتون که دارای الان به صورت کاملا روز شده، از جکوزی داره و از کنم خدمتتون اینا. و آره نکته جالب اینه که از متی خواستم مطال متی نکرد این کارو. یه قسمتی از دیوار تنبوشه داشت، همون تنبوشه که توضیح دادم خدمتتون. تنبوشه عبارت بود از لوله‌های سفالی مثبت و منفی که داخل هم دیگه میرفت، اینو دورشو ساروج میگرفتن که آب پس نده و از داخل این آب رو هدایت میکردن اینها. از اونجایی که این حمام در مسیر قنات شاه واقع شده، 100% این حمام در زمان خودش از قنات شاه استفاده میکرده و از اون آب تمیز مشروب میشده و حمام سرخونه به عبارتی بوده. حالا نمیدونم متی جان ببین نگاه کن چجوریه. بذار بیاد آمتی.
با من همسا شو در سفر شو دوست عزیز کن عالم روزا بس تکرای کن برای دوستانت بفرست تا اونا از این سفرها لذت ببرن خب اومدیم همون بابا همایون. جا همون بابا همایونه. میریم با استاد همراه بشیم ببینیم چه خبره. خب اینم داخل همونه. بچه ولی باحاله. یه روز بیاییم بریم دوشی بگیریم اینجا کیفی کنیم. چون میخوابن و بالاخره این کاری میکنن دیگه. یادش بخیر. یه داستانی از این قصه هست جالبه. من بچه بودم میرفتم تو حمام عمومی اینجوری میرفتم ولی برای من خیلی گنده و بزرگ جلوه میداد. بعدش یه بار که بزرگتر شدیم رفتم این حموم دیدم خیلی کوچولوه. اصلا بچه بودیم فکر میکردیم چه درندش دیگه. خب اینم خیلی بزرگه مثلا برای بچه کوچیک خیلی بزرگ جلوه میده. در حال خوشگله. این حمومو بازسازی کردن خیلی خوشگله با سلیقه. آره الان یه وسایلی رو میبینید مثل چراغ سفیتیله که محصول زنده یاد عرض کنم خدمتتون که میر مصطفی علی نسب و آمتی جز معدود افرادیه که هنوز این حمامه دایره و روزهای شنبه هم مخصوص خانوم هاست. متی جان همچنان شنبه مال خانوم هاست دیگه؟ مختص با بله. بیا خود توضیح بده. خود توضیح بده. آقا محمد خان قاجار مؤسسش بوده. دوقلو این حموم هم تو خیابون فرهنگ منیریه هستش. همون انصاری ارسباران که الان شده رستوران دارن استفاده میکنن. خود پدر من، پدر بزرگ من 110 سال نسل قبل من اینجا بودن. این قفسه هایی که میبینید مال 110 سال پیش چوب لهستانه. اینجا درست میکردن. بابام تعریف میکنه. اونم البته قبلا شنیده. با زغال سنگ 2000 میدادن یه کاپ. ببخشید جسارت میکنم جلو شما اینا من میگم 2000 میدادن. از فشم اونجا زغال سنگ می آوردن با کامیون اینجا خالی میکردن استفاده میکردن. اینجا جلوی مسجد امام حسن یه قناتی هست به نام آبشاه که الان دارالفنون این مسجد دارن استفاده میکنن. این حموم هم از اون استفاده میکرده که بعدا سال 32 گرفتن لوله کشی کردن و استفاده کردن. الان هم که آب لوله کشی حتی. بعد دیگه اینجا مرحوم تختی شعبان جعفری هم یه مدت می اومدن اینجا. باشگاهشون تو هفته تیر بود. بعد اونورم هستش یه زورخونه‌ای هستش. بعضی ما می اومدن اینجا استفاده میکردن. اینو توشو سوراخ میکردن. یه گودی مرسی دست درد نکنه. بله این صابون قبلا سبز بود حالا دیگه تغییر کرده صابون زیتون. اینو عرض کردم خدمت دوستان که اینو سوراخ میکردن توش سرمه میریختن وسمه میریختن اون والیسایی که بود به عبارتی به ابرو مژه‌ها میکشتن خیلی پرپشت میشد اینها. خاصیت اصلا این صابون در این بود که باعث تقویت پیاز مو میشد و همین دلیل خانوما خیلی دیر موهاشون سفید میشد برخلاف امروز که شامپوهای شیمیایی که مورد استفاده قرار میگیره. این صابون خاصیتش این بود اما بعدش این بود که خیلی دیر کف میکرد. یکی از راههایی که می‌خواستن مثلا برای شستن ظرف از این برای شستن رخت استفاده کنن این رنده می‌کردن تو آب نیمه گرم می‌ریختن کف می‌کرد و تا قبل از اینکه در دهه 20 امریکایی‌ها پدیده رو بیارن نام فاب اولین پودرای رختشویی که وارد ایران شد اسمش فاب بود و به همین دلیل تا سالهای سال تا قبل از اینکه تاید بیاد
گفتم برو فاب بخر. 3 قران بود، من یادمه از انگلستان می اومد به ایران و از اون چیز میکردم. بعدن که دیگه کارخونه بهشهر اومد و دیگه تاید و دریا و نمیدونم اینا برف و از اینجور چیزا رو به روی کار آورد. این حموم قطعاً به دلیل نزدیکی به ارگ سلطنتی نمیتوانسته حمام عمومی باشه. قرائنی که آمتین فرمایند 230 سال 2 تا احتمال وجود داره. بخش شمالی ارگ بعد از اینکه مرحوم میرزا تقی‌خان امیرکبیر در سال 1227 28 مهر ماه سال 1227 مرحوم امیر اون صدارت عظما رو گرفت، این بخش شمالی ارگ و دارالفنون آباد شد. این بخش آباد نبود. پس احتمال اینکه اگر این برگرده به دوران فتحعلی شاه به دنبال آقا محمد خان، من فکر می‌کنم حتی میتواند به دوران قبل از اونم برگرده. چرا؟ به دلیل اینکه به ارگ سلطنتی نزدیک بود، به ارگ کریم خانی نزدیک بود، به ارگ دوران شاه طهماسبی هم نزدیک بود. پس این حمام میتونه قدمتی بیش از اینها داشته باشه. با توجه به اینکه تو دیواره اینجا تنبوشه وجود داشت و اون تنبوشه‌ای که من دیدم میتونست بسیار قدیمی باشه. حالا که نمیتونیم بریم تو، ولی آمتی یکی از کارهای بسیار بسیار خوبی که کرده اینه که اون قسمت جالبه. متی اون قسمتی که پیدا کردی بگو. یه پیرمردی یه روز اومد اینجا واسه ما توضیح اینقدر ریش داشت، گفت من از رضا شاه نوادگان رضا شاه و اینا صبح ساعت 7 صبح اومد. اون موقع همون زود باز می‌کردیم، ساعت 5 دیگه باز بود. من پدرم یه حالتی بود که من زمستونا اکثر موقع پدرمو نمی‌دیدم، چون از اون ور 9 شب میومد خونه ما میخوابیدیم، صبحم قبل از اون باید اینجا میومد که کسی غسلی چیزی میخواد بکنه خودشو برسونه قبل از اون. برای هیچ موقعش 5-6 ماهی نمیدیدیمش. بعد یه پیرمردی اومده بود صبح زود اینجا داشت توضیح میداد، میگفتش که من قدیما میومدم اینجا یه جاهای دیگه هم اضافه داره. من گفتم بابا یه عمری منو پدرم میگفتش که نه، بهم نشون داد رو دیوار الان اتاق ماساژ نگاه کنین اصلا ما نمیدونستیم. گفت اینجا قبلا همچین حالت کاربردی داشتش. بعدش همه خزینه که ما الان کندیم کردن شده حالت جکوزی، اینجا هم توضیح داد که ما سلام سلوات کندیم و رفتیم بیرون، همچین چیز خالی بود داخلش که در آوردم الان حالت سنتی مدرن درستش کردم و مردم میان استفاده میکنن. متی جان بگو که چقدر هزینه کردی برای اینکه اینجا بازسازی بشه به شکل نوین در بیاد؟ والا من خیلی تقاضای وام کردم، کمک خواستم، شهرداری و شورای شهر اتفاقا با منم همکاری کردن با خاطر گرفتن وام، ولی رفتم بگیرم که نمیدادن. هر کدوم یه افرادی رو میفرستادن میگفتم بیا با شریک باهاتون میشیم اینجا رو درست کنیم که علاوه اقتصادی واسهشون به صرفه باشه و اینا. من قبول نمی‌کردم. خودم در حدود یک و خورده سال 95 هزینه کردم که اینجا رو درست کردم، هیچ کمکم از هیچ جا نگرفتم. بعد هزینه اینجا خیلی بالاست، من آب لوله کشی مصرف دارم، آب چای اجازه نمیدن دیگه بزنم. بعد هزینه کارگر اینا خیلی بالاست، برای همین هیچ کمکم از هیچ جا نمیاد. اصلا قانون داریم باید جایی که ملی هستش حتی دارایی نباید بدم که دارم میدم، پول آب نباید بدم که خدا کنه در ماه میدم، بیمه کارگران، گاز اینا هر کدومش در حدود 150 میلیون در ماه من دارم هزینه اینا رو میدم. حالا هیچ کمکی هم نمیشه دیگه، با سختی این داره نگه داشتم چون دوست دارم مردم بیان استفاده کنن، حالشون خوب بشه من لذت میبرم. این آمتی جمله‌ای در مورد من داره، میگه من کی میشه تو اینجا لخت ببینم. هی ما با آمتی سعادت نشده قول میدیم هی بیایم، اتفاقاً با چند تا رفقا قول دادیم که بیایم، هی اونا امروز فردا میکنند و جان آره به خصوص این بخش جدیدی که مهدی جان درست کرده. خب ببین ورودی نه کسی میخواد بیاد میتونه بیاد دیگه، ماساژ میدن، این نشستی هم ماساژ میدن، بادکش گرم، جالبه. ورودیش ولی 200 تومنه دیگه، 200 تومن بدی بیایی کیسه ای هم بگیشی یه 500 تومن خرج بر میداره، ولی میارز ساک برداریم بیایی.
الان ما فقط تنها کاری که میکنیم میریم زیر دوش سرپا وای میسیم، یه لیف میزنیم، گربه شور میکنیم، خودمون چی در میاییم. و حال اون که حمومای قدیم که میامد میگه حداقل 2 ساعت و دیگه 1 ساعت و نیم دیگه آقایون 4-5 ساعت و دیگه خانم‌ها به عبارتی میموندن و واقعا حمام ها محیط شادی بود، محیط مفرحی بود که متاسفانه این مناسبات اقتصادی به عبارتی و اجتماعی به هم ریخت و همونجوری که متی میگه، شما فکر کنید مگه متی چقدر اینجا درآمد داره که بخواد ماهی 150 میلیون تومان پول آب و گاز و کارگر و ماساژور و نمیدونم اینا بخواد به عبارتی بده؟ مگر اینکه وظیفه ما به عنوان رسانه بشه حمایت کنیم، بگیم و معرفی کنیم و انشالله که باعث نمیدونم همونجوری که مالزی این کارو کرده، ترکیه این کارو کرده، از این مسئله استفاده کردن، ما هم بتونیم یه چنین مراکز گردشگری رو معرفی کنیم، افراد یا بیان ببینن مثل حمام قبله یا بیان از کنم خدمتتون استفاده کنن مثل حمام باب همایون و این رسالت ماست. و من به نوبه خودم از آمتی امانی دوست بسیار عزیزم که بعضی ماها کاستی میکنم صبح خدمتش عرض سلام کنم، من و مهدی هر روز صبح هم سلام علیک داریم. عرض کنم خدمت شما که بعضی موقع من کوتاهی میکنم، مدت که بیمار بودم دیگه، و هم از طرف خودم هم از طرف شما از آمتی تشکر میکنم که لطف کردن، بزرگواری کردن، عزیز منی. بعد اینجا خانوما برای مراسم‌های مختلفی اینجا رو میگیرم، برای حنابندون، حمومزایمون، بنداندازون و خیلی خانوما این کارا رو اینجا انجام میدن. جالبش اینه که اینا که تو خارج زندگی میکنن بیشتر از اینا که تو تهران هستن رزرو میکنن برای مراسم‌های خاص، میان اینجا مثلا میان مراسم اینجا میگیرن میرن. بعد این از این بعد دکتر خیر من یه سری مشتری هستش میان اینجا میرن میگن پامون خوب شد، واریس داریم، کمرمون خوب شد، میرن تو خزینه. من میگم والا اینجا من آب لوله کشیه، چیز خاصی نیست. دکتر خیراندیش اومدن اینجا ازش سوال کردم، گفتش منبع آبتون چیه؟ ما چون لوله بعد بره آب تو ذخیره بشه، یه موقع آب قطع میشه مردم زیر دوش نمونن. به دکتر گفتم آره میره تو منبع، 2-3 تا منبع داریم اونجا جمع میشه بعد میاد داخل همون. گفتش که این منبعتون از چیه؟ گفتم از ساروج قدیمه. گفت یکی از علتاش همینه، یکی از علتاش همین سازه‌ای که هستش. راست میگه، زمان کرونا ما هیچ کدوم افرادی که اینجا بودید یه روزم تعطیل نکردیم، بهداشت رعایت میکردیم، ولی حالت سقفش که اینجوری هستش باعث شده هیچ کدوم مریض نشید. دکتر خیراندیش توضیح میداد شما میرید تو خونه سقف اینجاست، دوش که میگیرید یه سمی از بدن تولید میشه، میره به سقف میخوره، شما همون رو تنفس میکنید، بدتر میره تو بدنتون. اینجا فضا نیست حالتش، اینا حالت مکش داره، همه چی رو میکشه میبره. ما زمستون داخل که بخار زیاد میشه، کارگر مشتری اذیت میشه، این در رو باز میکنیم، در بیرون هم باز میکنم، هر چی بخار است میکشه میبره، حالت هواکش و دودکش هست، یه همچین حالتی داره اینجا. این بیماری، انرژی منفی، همه اینا رو میکشه. یکی از علتایی که این سازها حال آدم رو خوب میکنه، انرژی مثبت میده، همین منفی رو این سازها میکشه میبره. ببخشید. خیلی ممنون که تا آخر فیلم همراه ما بودید، با همراه آقای دکتر حدادی. خیلی ممنون آقای دکتر. از توضیحاتتون هم استفاده کردیم. خواهش میکنم، زنده باشید ان شاءالله. خواهش میکنم. حمام ها بخش مهمی از فرهنگ و تاریخ ما بودن که حداقل میتوانیم 3000 سال براش شناسنامه و تاریخ بنویسیم. محل تجمع افراد، دید و بازدیدها، رسوم مختلف، حتی عروسی، و میتوانم بگویم با از بین رفتن حمام‌های عمومی بسیار از مناسبات اجتماعی از بین رفت. این میراث فرهنگی رو به هر طریقی حفظ کنیم. خیلی ممنون که همراه ما بودید. حتما ما رو دنبال بکنید و به دوستانتون هم معرفی بکنید. زنده باشید. خدا نگهدار. با من همسا شو، سفر شو، دوست عزیز کن عالم رو ساب از فکرای کن، برای دوستانت بفرست.